سلام دوستان، خدا کنه که جور و صحتمند باشیم. رو تحلیل از بیت کوین می داشته باشیم که قیمت‌های بعدی بیت کوین رو بتونیم حدس بزنیم و تحلیل داشته باشیم. فعلا قیمت بیت کوین 90726 است. بازار آمریکا بسته است. فردا که دوشنبه میشه، یعنی تاریخ 12 جنوری میشه، بازار آمریکا باز میشه، بازار CME. و وقت بازار CME باز شود ما گپ معاملاتی خود داشتیم بسیار کم. حالا اگر مثلا 4 ساعته زیر ما رو ببینیم، اینجا گپ معاملاتی بود که پر شد. گپ معاملاتی دیگه مونده که اینجا باید پر شود. تا این فریم روزانه را اگر ما ببینیم روندش نزولی است. تا این فریم هفته‌وار اگر ببینیم روندش نزولی است و مثل از این میمونه که یک پترن دیگر یا الگوی دیگر میخواد که در این قیمت‌ها بسازه. یعنی که اگر قیمت بیت کوین در هفته بعدی 89000 یا 89000 یا 88000 بسته شود، و معنی از این است که بازار میخواد قیمت پوینتر را برای خود بسازه، مثل قیمت 78000 و 77000 که اونجا برای ما باز دوباره دنبال خرید می باشیم که اونجا خرید بزنیم و قیمت بالاتری را برای خود بسازیم. اینجا منطقه عرضه برای چی است؟ برای بیت کوین است. جایی که مثلا مردم اینجا باید سل شورت بگیرن، البته منطقی است. و اینجا هم جایی است که مردم باید لانگ بگیره، یعنی به خاطر منطقه تقاضا برای بیت کوین است. بیت کوین میتونه برای مدت ها اینجا رنج بزنه، یعنی که قیمت بیاید بالا و پایین، جای حرکت خاص نکنه، مثلا به اینجا فقط به این شکل رنج انجام بده. مثل که اینجا ما رنج داشتیم، مثل که مثلا ما اینجا رنج داشتیم، برای شاید هفته ها یا ماه ها اینجا رنج شاید داشته باشیم. یک منطقه اساسی برای بیت کوین به حساب میاد و این منطقه رو نمیخواد که به آسانی از دست بده. تا این فریم 4 ساعته رو ببینیم به این شکل است. تا این فریم 30 دقیقه‌ای رو ببینیم به این شکل است که این منطقه زون فروش ماست و اینجا ما منتظر میباشیم که قیمت پس دوباره برسه. قیمتی که برای شما حالا اینجا رسم میکنم، قیمت بین 88120 تا 88770. یک اسکرین شات تلفنتون بگیرین که به یادتون باشه، از پیشتون اشتباه نشه، و این قیمت رو داخل تریدینگ ویو خود بگذارین و ببینید که بازار در این منطقه که میرسه چی عکس العمل نشان میده. اگر شما تایم فریم 4 ساعته رو ببینیم، اینجا منطقه گپ معاملاتی دیگه از بازار بود. ببینید که بازار چه قسم اینجا واکنش نشان داده است. تایم فریم 30 دقیقه‌ای رو ببینیم، اینجا آمده یک منطقه رنج برای خود ساخته و زمانی که رنج برای پایین شکستان نمیشه، ما میتونیم که مناطقی که اینجا ساخته شده را پس دوباره دستکاری بکنیم. مثل از اینجا که یک بار بازار می واکنش نشان میده، فرض بکنین مثلا اینجا بازار واکنش نشان داده، اتوماتیک می منطقه تقاضا اینجا میشه و اینجا منطقه خرید میشه. وقتی تاییدی رو میبینی شروع میکنی بخیر تا کجا، تا سقف. اینجا سقف است، مثلا تا اینجا مثلا پوزیشن تا باز میکنی، چند درصد فایده میمونه از این خرید؟ مثلا تا اینجا 1.97% یا 2% فایده میگیری. 2% ضرب 10 گرفته باشی 20% فایده میتونی که بگیری. پس دوباره این منطقه شورت است به حساب میاد. بازار دبل باتوم زده مثلا اینجا، یعنی دو بار واکنش نشان داده و از اینجا پس دوباره رسیده به کف و کف کشیده بودی، میتونی از اینجا باز دوباره لانگ بگیری بازار تا کجا؟ تا سقفی که قبلا برای خود کشیده بودی اینجا. از اینجا پس دوباره میتونی که شارت بگیری بازار تا کجا؟ تا منطقه که کف اینجا میرسه. و یگانه استراتژی که برای شما پیشنهاد میکنم این است، اگر شما فرض بکنین اینجا انتری زدین، همیشه وقتی کف قبلی شکستانده میشه رو با پایین، استاپ لاس بین بالاتر اینجا بگذارین. منظورم وقتی اینجا کف شکستانده میشه، استاپ لاس پس دوباره باید بین قسمت بگذارین، این قسمتی که براتون رسم کشیدیم. چون قیمت بخواد پس بالا بره، استاپ لاس میدن و فایده کم از بازار خارج میشین. و این به کسایی که فیوچرز بازی میکنن هست. و دوم اینجا بازار به کف میرسه، به یک کندل رو به بالا شروع میکنه رفتن. حالا اگه بریم تحلیل بکنیم این منطقه را، تا این فریم 5 دقیقه بکنیم، به این شکل ما کندل ها را میبینیم. یکی بازار یک بار رسیده. ببینید وقتی شما تا این فریم یا 5 دقیقه وقتی می معامله میکنین، فرض بکنین اینجا بازار به این شکل میفته و منطقه هم که قبلا تو تا این فریم بلندتر کشتی، منطقه تقاضا بازار یک انگلف تاییدی، اینجا میتونی وارد شوی به خاطر که بازار زیاد شورت شده، فروش شده، از اینجا بخری مثلا تا اینجا، یعنی که منتظر باشی دبل باتوم پس دوباره به قیمت برسه بعدش بخری. مثل که اینجا ببین پین بار تاییدی، اینجا منطقه ورود بود، استاپ لاس هم مثلا اینجا میگذاشتی، میرفتی یک بار دو میتونی که از بازار فایده رو بگیری. و یک پوزیشنی بود که یک نفر میتونه از این بگیره و فایده خود بگیره. البته این فریم کسایی که به هولد هستن، کسایی که میخواین که به بلند مدت نگاه بکنن، تا این فریم روزانه را اگر ببینیم آنقدر قشنگ برای من نیست. آنقدر قشنگ نیست چون این منطقه عرضه است و میتونه که یک دراپ فیک ما داشته باشیم و بعد از این بالا شروع کنه رو بالا و کجا به $1,10,000 آمریکایی هر واحد بیت کوین پس دوباره برسه. مثلا از اینجا به اینجا بوم $1,10,000 $9,000 اینجا
واکنش شما تا اینجا متوجه شوین که بازار میخواد کدام طرف بره. اگه اقتصاد و سیاست و همه چیزایی که دنیا روان است خوب باشه میتونه بالا بره و اگه از اینجا شروع میکنه پایین رفتن. اولین قیمت ها $80,000 آمریکایی را خواد ببینه ولی پیش خود داشته باشین. و دو منطقه کلیدی که برای بیت کوین بسیار زیاد مهم است، یک جایش قیمت 79,000 یا $80,000 آمریکایی است. 80 بکنیم بهتر است، یعنی $80,000 آمریکایی برای منطقه کلیدی است و منطقه کلیدی دیگه برای بیت کوین و بازار سیمی آمریکا البته داخل $10,000 آمریکایی هستند که اینجا بازار برای ما واکنش نشون میده و نظر به اون ما عمل میکنیم. ما مثلا اینجا هم خریدیم بیت کوین، اگر قیمت برسه به 80,000 زیادتر میخرم، ریسک خودم میگیرم. امکان داره که بازار از اینجا بره به پایین دیگه هیچ وقت بالا نره. همیشه وقت خودتون برین در موردش معلومات بکنین، بعدش خرید فروش بکنین و اگر هم قیمت به 10,000 رسید اینجا تصمیم میگیریم که بیت کوینایی که اینجا خریدیم اینجا سیو و سود بکنیم یا نکنیم. مثلا اگر اینجا خریده باشم تا به اینجا تقریبا 25% فایده میمونه، از اینجا اگر بخرم تا اینجا مثلا 36% برای من فایده میمونه. پس من منتظرش میباشم تا اینکه فایده چربتر را گفته خود ما از بازار بگیریم. هفته وارم بگیریم قشنگ نیست، روزانه هم که بهتون گفتم چه قسم است قوارش نمیخوانه به اینکه خیلی زیاد بخواد که رشد بکنه در کوتاه مدت، ولی من که براتون میگم از بلند مدت میباشه. حالا اگه دلار اگه بریم ببینیم روند دلار هم نزولی است، سقف کف پایینتر زده است، یعنی به این شکل است. اگر چارت بکشی میشه ببینید شما اینجا یک روند تقریبا نزولی است که این پایه باید دیگه هم درازتر شود ان شاء الله که این قیمت ها به این شکل برسه. میتونیم که یک رشد سعودی خیلی قوی از کریپتو، از استاک، از همه موضوعات مالی بریم ببینیم میشه. S&P 500 ETH در روز گذشته ETH زده بوده. بازار آمریکا وضعیتش خوب است، وضعیتش عالی است و فقط مونده بازار بیت کوین و اتریوم یا که یام به نظر من اونها رو تایید میکنه و پیش میره. سناریو 70% سعودی است، 30% نزولی میتونه باشه و حتما تحلیل بکنید در موردش وقتی که میرین واردش میشین. و یک چیز دیگه هم براتون بگم که زمانی که بازار نزولی میشه ماینست سعودی رو از بین ببرین و قبول بکنین که بازار نزولی شده و میتونین که سل شورت بگیرین. سل شورت هم آسان است. ما در مورد فیوچرز یاد برای شما درس دادیم، ویدیو پرایس اکشن که برای شما موندیم و حتما برین ببینید، اونجا برای شما تشریح کردیم که سل شورت چی است یا که فیوچرز چگونه است. اگر صرافی تانوز ندارین یا در اروپا و آمریکا هستین صرافی ها کار نمیکنه، براتون صرافی بکس میتونین یا صرافی KCX استفاده بکنین به خاطر تریدایتون، و یا اینکه مثلا اگر در افغانستان هستین صرافی بایننس، لینک های صرافی در دیسکریپشن هست، میتونین که برین ثبت نام بکنین و بعدش بین نمیره آغاز بکنین. زمانی که بازار نزولی است سل شورت بهترین استراتژی است که ما بریم اسطای خود بفروشیم در مقابل از اینکه قیمت پایین میاد و به شکل بتونیم فایده بگیریم. نظر خاص خیلی خاص ندارم، تحلیل‌های قبلی لطفاً ببینین، در موردش زیاد صحبت کردیم، در مورد استراتژی، در مورد حرفایی که باید زده میشد. دلار هم که میبینین عوضش خراب هستن، پایین میره. بیت کوین همچنان قوارش قسم است که میخواد پایین بره و در کمال ناباوری که مثل که اینجا رخ داده بود. ببینین اینجا قیمت پایین، اینجا پایین، ولی بعدش دوباره بازار سعودی شده و تقریبا از قیمتی که پایین آمده بود خیلی چند درصد دیگه بالاتر رفته بود، 10%، 14%، 15% دیگه بالا رفته بود. که از اینجا فرض بکنین والا از قیمت تا 15% دیگه بالا بره، قیمت یک بیت کوین $46,000 یا $50,000 میشه. و رئیس بایننس هم گفته که بازار انقریب بولش هست و میره بالا و قیمت‌های خیلی بلندتر را خواهد ما دیدیم. یعنی خبرهای خوبم از طرف از اون زیاد توییت در مورد این چیزا نمیکنه، ولی وقتی توییت میکنه که بازار بالا میره بعض اوقات، اکثریت اوقات، اما بعد هم یا اما نقطه آخری مارکت برای ما و شما میگه. اگر نظر به حرفای زو گوش بکنیم، گفتم 70% ما میتونیم بگیم بازار سعودی میشه و 30% میتونه که بازار نزولی شه. ولی حتما خودتون در موردش برین بررسی بکنین و بعدش برین ترید شروع بکنین. ما بازم براتون میگم تریدینگ ریسک داره. شما نمیتونین که فقط با دیدن یک ویدیو شروع بکنین با تریدینگ. حتما ویدیوهای متعددی ببینین، آموزش ببینین، کتابایی را بخونین و تصمیم کلی در دست شماست. کریپتو هیچ گارانتی نداره و شما میتونین که تمام پولای خود از دست بدین. و لطفاً در موردش معلومات پیدا بکنین و آگاهانه ترید بکنین. شب روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزا.